الحسود لا یسود. ترجمه اش چنین بود که حسدبر، انسانی که حسود است، حسدبر هست و بخیل هست، به مقام عالی نمی رسد. یعنی انسان حسدبر سید شدن نمی تواند، به مقام عالی و به مقام ریاست رسیدن نمی تواند. پس اعراب این جمله چنین است که الحسود لا یسود. الحسود مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. لا يسود، لا حرف نفي مبني على السكون لا محل له من الاعراب. پس لا حرف نفی بوده است. درس گذشته بیان کردیم که حرفها همه اشان لا محل له من الاعراب می باشد. حرفها لا محل هستند در اعراب. یسود، یسود فعل مضارع مرفوع لتجرده عن النواصب والجوازم وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره وفاعله ضمير مستتر جوازا تقديره هو والجملة الفعلية من الفعل والفاعل في محل رفع خبر. پس مبتدا چی بود؟ تحلیلش را درس گذشته توضیح و شرح و بیان براتون تقدیم کرده بودیم. اما یسودو فعل مضارع است میگد، یعنی که اعراب معناش فعل مضارع، فعل مضارع است، مرفوع است، یعنی در حالت رفع است. چرا در حالت رفع است؟ لتجرده عن النواصب والجوازم، به خاطر آنه که پیش از خودش، پیش از یسودو نه حرفهای ناصبه آمده است و نه حرفهای جازمه آمده است، یا نه ادوات ناصبه آمده است و نه ادوات جازمه آمده است. به سبب که ناصبه و جازمه پیش از فعل مضارع یسودو نیامده است، میگیم فعل مضارع مرفوع هست لتجرده، یعنی برای خالی بودن این فعل مضارع از ناصبه و جازمه. و علامت رفعه، اکنون نشانه مرفوع بودنش الضمة الظاهرة على آخره، ضمه ظاهری در آخر کلمه یسودو می باشد. اکنون هر یک فعل باید فاعل داشته باشد. یگان فعل نیست فاعل نداشته باشد، چی فعل ماضی باشد، چی فعل مضارع باشد، چی فعل امر باشد، باید فاعل داشته باشد. پس کلمه یسودو فعل مضارع که هست فاعلش کجاست؟ میگه و فاعله ضمیر مستتر جوازا تقدیره هو، یعنی که فاعل کلمه یسودو، فعل مضارع یسودو، ضمیر پنهان است، اون را پنهان شدنش جوازن یعنی جایز است. می شود که یسودو فعل مضارع را فاعلش آشکار و ظاهر باشد، می شود که مستتر و پنهان باشد. پس در اینجا فاعل یسودو مستتر هست جوازن، یعنی جایز است پنهان آوردنش، ستر کردنش، مستتر آوردنش. تقدیره یعنی اصلش هو است، این هو برمیگردد به کی؟ به الحسود، به کلمه الحسود. الحسود لا یسود هو، یعنی که حسود انسان بخیل به مقام عالی نمیرسد. کی نمیرسد؟ انا همون حسود، انسان بخیل نمیرسد. پس هو فاعلی ضمیر مستتر جوازن تقدیر هو فاعل یسودو می باشد. انا اکنون فاعل به دو قسم تقسیم می شود. فاعل می شود ظاهر و فاعل می شود ضمیر.
در اینجا فاعل ضمیر است، فاعل ضمیر است و ضمیر به دو قسم تقسیم می شود، ضمیر بارز و ضمیر مستتر و در کلمه یسودو فاعلش ضمیر مستتر است، فاعلش ضمیر مستتر است. این استتار حکمش جوازن می باشد، یعنی جایز است که مستتر بیاریم، جایز است که بارز بیاریم کلمه یسودو را، فاعلش را. انا اکنون ما گفتیم که الحسودو مبتدا هست، خبرش کجاست؟ میگه والجمله الفعلیه. جمله فعلیه یعنی چی؟ یعنی لا یسودو، یعنی یسودو فعل مضارع است. انا همین جمله الفعلیه من الفعل والفاعل، یعنی یسودو فعل و فاعل ضمیر مستتر، هر دویشون فی محل رفع خبرون، در محل رفع خبر بوده است. پس در اینجا موقعش است که یادرس کنیم که خبر مفرد می شود و غیر مفرد می شود. خبر مفرد خبر است که یک کلمه باشد، مثلا زیدون قائمون، این قائمون خبر است، خبری مفرد است. یا از زیدان قائمان، قائمانی خبر است، خبری مفرد است. از زیدون قائمون، قائمون خبر است، خبری مفرد است. پس خبر می شود از مفرد و باز خبر می شود غیر مفرد. غیر مفرد به 4 قسم تقسیم می شود، غیر مفرد به 4 قسم تقسیم می شود. می شود جار و مجرور، می شود ظرف و می شود جمله اسمی و می شود جمله فعلی. جمله فعلی خبر. پس در انا همین جا الحسودو که مبتدا هست، خبرش خبری غیر مفرد است. غیر مفرد 4 نمود است، این کدامش است؟ جمله الفعلیه، جمله فعلی هست. پس این خلاصه تقسیم بندی آمدن خبر. پس این بود یکمین جمله الحسود لا یسود. پس این هست اعرابش با تفصیل و این چند معلومات های خوبه در زیر این عباره.